داریم. این یک ریسک است. وقتی زنای افغانستان به جاده میبراین یک ریسکی است که قبول میکنند. آمدن به جاده کار ساده‌ای برای دخترها و زنای افغانستان نیست. شاید وقتی ما از خانه میبراییم به این انگیزه که دوباره شاید به خانه بر نگردیم ما، اما ما به اعتراضاتمان به مبارزاتمان ادامه میدیم تا اینکه ما به حقمان برسیم. این ما میخوایم به جامعه جهانی برسانیم که لطفاً صدای زنای افغانستان که خانه نشین شدن، از وظیفه سبب دوش شدن، صدای اینا را بشنوین. زنان نباید از جامعه حذف شوند. لطفاً صدای شاگردای ما را بشنوین. نباید دخترای ما از مکتب بازداشته شوند و همه قسم به سرنوشت بانند. از این طرف